همین بازار دارن همین خونه بسیار نزدیکه و این خیلی کارم هست این به همسان ما جیانش میشه همین صاحب همین خونه جیانی همین همسان میشه همین بازار یک قرار بزنیم بیار یا ایجا پا کم بود یه چیکار که؟ چیکار نمیشناسم ابو صفه کاری خودتو نکنی میخونم خونه توی گرم شده درخشه کنیسیه در مادر یا بچه السلام علیکم جو پارتو بیایی بیا مرحبا شد بیا مرحبا شد یا نازه ساده چه رحمت خانو همین بازار آمدیم قصه میگه فروش خبرتون گیره برا بیا کنی پولو نمگذارم اما که شما اصیسی مگذار مهمون گذاره بیا در کار نبوده مهمون جمعه که خیلی بود دست خولم نمیشه بیا کنی جا بیا کنی بیا من چی کنی این سوه همون سوه کات از زاب خورده گل لیکن با مزه اینو ای برای گو این گو چی خیلی گو این سوه با مزه چون ورده تو رو بخرم یا خیلی مزه چه بفهم اینو هم مثل بسید بیا چه دم کن تکم بیا مصافه جسم هموزه بیا داخل کنیم بسم الله الرحمن آقای مکان خیریت خدا بخوای ایمان سلامتی سری همتان خدا همه رو باید آزی مایت اکر راست دیگر دیده اکو چی؟ کاش گمده خباش غلا با میگم راست دیگر نشناختم تو نه من نشناخته نه ای کازنی همون قشلوقی بالا تاقویتون هست که سمر قشلوقی بالا وای تقوی اوچه همون تاقوی اوچه دو من همسایه شما خیلی چند بارا تگی به تاقوی دامجو همون اوچه تینو رفت دادن مال خصومه دا گیره گوچی که بستان گیره اینجا بی فهمیدی کی بودای؟ نه تقوی اوچه مکو همسوی هست بودای میمون توی خدا فرق نداره خدا پس تو چوی نکنی سو خود نکنی نه من بگو چی قطعی داره همین خونه تو هشتای راسته بیارم همین 10-15 همون سواره میرم دقیقی گیرم برای همین فروختن بسید نازه نه روزی راسته یک مکنه را مصافی اگه خیش نه همین خیل میشه جرای کدوم خیش به همین روزای آخه یا بسم الله مردن او چی گوده کن بیار گیره خشون اینا اکا کنی گیری ایو من همین یا بعدی سه همین چند همین چوری کرده همین کامادگی همین چوری برن سه بر مادم نشدن که این همین سر تق همین وقت گلش دا گل کشید چی شد همه گل ریخ را میگم ایتا یا تا نیم تا حق شما را زیادی نمیکنه بازار هم میآوره گوده کده پوست میکنیم نه برم اخی نه بازار دروازه سه بر بیشتر گریتم جیانه خیلا خوراک بامزه بوده جیان؟ با هنر جیان او جیان لبای جیان بگو اکو ما مخیزیم اینا خوراک خورده سوسش چوی گرم خورده تنمون گرم شید خبت بازار اکی از سودا کنه رو که سرپی آورده خب تا خورده بیرفت نه تو نمیخواد راست همه جا میبیم اکمون نکی نفهمیده موچاش چرا؟ او چه خیلی خیشای سوز نمیشینوسی بو میگه کیم کدوم خالش همسایه‌شون کیم چی گم همه ادر درآمد بیا گفتن در کار بیزار شدم خود ما دو خود جیان میگه جیان مرا جیان نبوده که همسایی تقام بوده همسایه شون خود چی گوه بیچون جیان بیا همه جه خیزشتا بیا که جیان جیان نازی بیا خیزشتا نازی سازه کانزنه خیلی امروز تاقه بگو بگو اگه سودا زور شید
سوداتون سودا زور شد همین خیلی سودا کردیم او همراه ناکن فروغ رفت رفت بگو مایا همه حالتون هم بسون مخرج یا تماشا کنم خاکه بیا بزا میکشم گوشت بزا میخوردیم با میرفتیم بزا بینو اینجا اینکه سخت میکرانده های گوشت بز با مزه دا همیشه کشا همیشه سر گوشت داره که همینش همیشه کشا بزا خیلی باد ریم خیلی دکتر همین گوشت بزا با مزه اینه که همین شوربا گوشت بز میداشت با مزه دیگه خیلی بشی هوز به مزه نه خاک به مزه نیست خط نه نوچوری میشه خاکی میشه چکر میگیره چند تا بز داره؟ چند تا داره؟ 5 تا 6 تا 4 تا نخورده حقتون نه خودم سرسیدیم ما یک چند تا دام گلوق خوره همون جا خور همون جا خور بیا بعد جان هم کادر همه شیرینی و همون چای پای با بیار که شب هم کانا تشنه میمونم با چای بشوری خدا نمیتونم بخورم همون خورم همه خیلی مالی اما کی؟ همین مهمون درون دروره خونه دروره شما کچوش هم نبات دیده آره هم نبات با بیاره گم سفیدا مالی یک کلام نبات زرد نبات بیاره مالی دروره مسافه چوک نشونه 11 تا بز دوره میگه 4 تا بز دوره می و یک چرا میکشی خیره می از دیخلا بدن اینه که چیکار میکنی قطیخه شد چیکار میکنی قطیخه شد نه 3.5 کرده ولی ساعتی دیگه دارم ایتی دیگه دارم با دهن زد شده مال دهن نمیزنم تو تا فهمون دمال من چی دهن میزنم چند بز داری خیشی منه خیلی گوره خوندم بیزور شدم من رات سه ای سو کردم چند بز داری مردک مردک گجور شده مردک دا گجور مردک آماده چه چیکار باید بوز حرام میشه بوز حلال کنه بوز حلال کنه بوزی علت خواب کن گم نزن نومی بوزی الله را نگیر شما محرم شما ای آزی اینمی همسایی کقاد میفهمه فهمیدی 2 ماه دیگه نمیره